با سلام خدمت استاد کاوه. من این وایس رو پر می‌کنم تا راهنمایی‌های شما بتونه مسیر درست رو سر راه من قرار بده. قضیه من به بچگیم برمیگرده. من ارتباطم با خدا به حدی زیاد بود که زمانی که 8-9 سالم بود توی ماه رمضان خواب دیدم که با پیغمبر و جبرئیل ملاقات داشتم و حتی اونها در چوبی کوچکی رو بهم نشون دادن که وقتی بازش کردم بهشت رو دیدم و تمامی ائمه داخل اون بودن. اونجا نشسته بودن، حتی بچه‌های کوچیک هم اونجا بودن. بعد زمانی که 10-12 سالم بود یه شب بیدار بودم، نیمه‌های شب بود، اگه اشتباه نکنم پنجشنبه بود. من همینجور به اطراف داشتم نگاه می‌کردم و همون موقع یک آقای کاملا نورانی با ریش‌های بلند و قد بلند دیدم که از جلوی چشمام رد شد و رفت بیرون. من خب به طبع ترسیدم و دیگه همیشه برای من سوال بود که اون چیزی که من دیدم، اون کسی که من دیدم کی بوده، چی بوده. من فکر می‌کردم که حالا جن دیدم و همیشه تصورم این بود که تمام جن‌ها همین قیافه هستن، همین شکلی هستن. حتی زمانی که بچه بودم شنیده بودم که جد مادری من ماما بودن و یک شب میان دنبالش برای زایمان و ایشون وقتی که همراه اونا میرن میبینن که لباس عروسشون تن اون کسی که میخواد زایمان بکنه هست و میان نشون میذارن رو لباس. وقتی برمیگردن خونه میبینن که روی لباس همون نشونی که گذاشته بودن رو لباسه بوده. حتی اونا برای تشکر بهش یه پوست بادوم داده بودن، بعد به خاطر که دلشون رو نشکنه پوست بادوم رو آورده بودن خونه، ولی گویا پوست بادوم غیر طبیعی بود، مثل حالت طلا بود یا مثلا یه چیز تو همین مایه ها. و حتی من پدر بزرگ خودم، پدر مادرم، ایشون یک فرد کاملا مذهبی بدون از هر گونه دعا یا که بخواد اهل دعا گرفتن باشه اینا نبودن و ایشون هم جنای زیادی رو دیده بودن و حتی صداشون رو میشنیدن و حتی مادر بزرگ پدرم هم یک فرد نابینا بودن و توی خواب دیده بودن که یه نفر از سوار بر اسب اومده بوده و ایشونو شفا داده بودن. یعنی میخوام بگم که ما از لحاظ خانوادگی یک همچین نسل در نسل یک همچین قضایایی رو داشتیم و این حالا اسمش موهبت میشه بذارین یا هر چیزی، من هم از این موهبت برخوردار بودم، ولی متاسفانه به خاطر ندونستن و به خاطر نداشتن استاد و به خاطر یک سری از قضایا من ناخواسته وارد سیاهی شدم و سوالهای من و بی جواب بودن سوال‌ها باعث شد تا مسیری که دارم پیش میبرم اشتباه باشه. و زمانی گیر دادم بیشتر برای پیدا کردن سوال‌هام که 2 بار توی خونه‌ای که دارم زندگی میکنم 2 تا جن دیدم. یه دونش دختر بود و اونهایی که من میگم در حد چند صدم ثانیه بود، لباس سفید تنش بود، فکر کنم بچه بود و چشمای آبی زمردی داشت، یعنی به حد این چشمای اون آبی بود که کاملا چشماش توی نظر من موندگار شد. و دومین بار هم زمانی که تقریبا شاید میشه بگی 2 ماه پیش من سر نماز بودم، نماز ظهر، و احساس کردم یک آقایی روی صندلی نشستن، صندلی میز ناهارخوریمون نشسته و داره منو نگاه میکنه. تمام اینهایی که من گفتم، اون هم چشماش آبی بود، لباس سفید بود، تمام دیدنهای من در حد چند صدم ثانیه بود، ولی به حدی بود که میتونستم تشخیص بدم که این خانم هست، این آقا هست. ولی متاسفانه یادم نمیاد که اون دختر خانومی که من دیدم آیا حجاب داشت یا نداشت. فکر کنم یه چیزی رو سرش بود، چون که تمام زمانی که من اینا رو دیدم خیلی کوتاه بود، نمیشد روش تمرکز کرد. حتی وقتی که تصمیم گرفتم نماز شب بخونم و شروع کردم به نماز شب خوندن، یک شب احساس کردم که دور و اطراف من اینقدر حالا جن یا نیرو یا کشش احساس می‌کردم که دور و اطراف من یک عالمه جن وایساده، نیرو وایساده و دارن به من نگاه میکنن. و من بعد از اون دیگه نمازمو نخوندم چون خیلی ترسیده بودم و استرس اینو خیلی داشتم، چون به خاطر یه سری از قضایایی که الان براتون تعریف میکنم ترسیده شده بودم. بعضی موقع شاید کامل نمیدیدمشون ولی حسشون میکنم. مثلا گاهی وقتا احساس میکنم که روی تخت خوابم یه نفر خوابیده. الان جدیداً نه، ولی قبلا احساس میکردم سر جای من رو تختم یه نفر خوابیده، یه نفر دراز کشیده، سایه مثلا سیاه بود، نورانی نبود و اینا رو من کاملا نمیدیدم ولی حسشون میکردم. من بی نهایت خوابای معنوی زیادی می‌دیدم. حتی به شخصه با امام رضا ملاقات داشتم و تمام یک شب کامل رو کنارشون بودم، با هم صحبت کردیم، نماز خوندن و من هم پشت سرشون نماز خوندم. تمام خوابای معنوی من فراوون بودن، مخصوصا به آقا امام رضا برمیگشتن. حتی یه شب بیرون از خونه کاملا سیاهی بود، اینقدر سیاهی بود که نمیشد چشمو ببینه. بعد مثل یه نیروی وحشتناک، مثل یه طوفان. و همون موقع من در خونه رو بازش کردم و یک آقای و انگار وارد یه دنیای دیگه شدم و یک آقایی که سوار اسب بودن رو دیدم. احساسم از یه طرف میگفت آقا صاحب زمان هستن و از یه طرف هم به نظرم میومد امام حسین هستن، ولی نمیدونم دقیق نمیدونم که چون خودشون به من معرفی نکردن، با من صحبت نکردن. ولی دنیایی که رفته بودم رنگ اصلا نمیتونم توصیفش کنم چقدر قشنگ بودن. حتی صخره‌هایی بودن که بالاتر از میون زمین و آسمون معلق بودن و روشون چمن بود، رو زمین چمن بود
وارد یه بعد دیگه شده بودم، آبش یه مدل دیگه بود، خیلی دنیا متفاوتی بود. ایشون اصلا با من صحبتی نکردن. وقتی لحظه آخر حتی ازشون پرسیدم گفتم شما کی هستین، ولی جواب ندادم. فکر کنم یک پرچم هم دستشون بود اگر اشتباه نکنم، یک پرچم هم دستشون بود و منو پیاده کردن و رفتن و من از خواب بیدار شدم. ولی متاسفانه به خاطر اتفاقاتی که من وارد سیاهی شدم، خواب‌های معنوی من کمتر شدن، ولی یعنی قطع نشد، راهنمای من بودن باز. ولی متاسفانه جاشون رو به دیدن خواب‌های سیاهی، اجنه و دیدن موجودات سیاهی شد. یعنی به حدی که تو خواب می‌دیدم مثلا قیافاشون علنا به من نشون میدادن و حتی از من استفاده‌های جنسی هم می‌بردن. و متاسفانه اون جنی که من توی خواب می‌دیدم خانم بود و این برای من وقتی از خواب بیدار می‌شدم بی‌نهایت حالم بد بود، بی‌نهایت انرژی‌های منفی زیادی رو تحمل می‌کردم. حتی میومدن تو خواب و یک کلاغ خیلی بزرگ، قدش خیلی هولوش 2 متر و حتی دهن بزرگ و زبون آویزون، حتی میومدن خودشون رو به من نشون میدادن، ولی من هیچ چیزی نمیدونستم و نمیدونستم بعد واکنشم نسبت بهشون چی بوده. و حتی توی حالت آلفا من خواب دیدم منو برده بودن توی قبیلهشون و اونجا توی یک دری انسان‌هایی وارد می‌شدن و از یک در دیگه انسان‌هایی با سرهای حیوان مثل حالت قرین که گفته بودین اینجوری بیرون میرفتن و من برادر شوهر خودم رو میونه اون جمع دیدم که سر گرگ رو سر تنش بود. یا من از خواب میپردم و بیشتر تو حالت آلفا این اتفاق میافتاد. حتی یک بار منو همراه خودشون بردن و یک جای شبیه تخت جمشید بود به من نشون دادن و متوجه شدم اینجا یک اول فکر کردم رفتم تخت جمشید، بعد دیدم نه، فضا عوض شد، جو عوض شد و در جلوی یک سردر کوتاه مانندی قرار گرفتم و به من گفتن اینجا قبیله احسان هست و یه نفر هم کنار من بود، یک نفری که من توی خواب میدیدم قبلا وقتی که خوابای مثلا چند شب قبلترش که خواب میدیدم رفتن دارم میرم مشهد یا در حال زیارت هستم، یک نفر دیگه هم کنار من هست، یک نفر دیگه هم با من هست، ولی من چهره ایشون رو نمیبینم و ندیدم و نمیدونم کی هستن و با من هستن. حالا قضیه سیاهی من زمان شروع میشه که برای پیدا کردن سوال هام به کسایی گفتم که اونها جن داشتن، دانه‌ویز بودن و من اطلاع نداشتم و اونها از من سوء استفاده کردن و ترس، دلخوره سیاهی رو وارد من کردن و من به خاطر فرار از اون ترس و سیاهی هایی که من احساس می‌کردم آرامش من رو گرفته بودن و ترس هایی که به من وارد کرده بودن، متاسفانه نفر بعدی از اولی قوی تر بود و اون کاری کرد که از سیاهی های اولی که شاید به قول شما کوچیک بودن، کار نمیتونستن بکنن، اونها از من دور بشن و یک اجنه بزرگتر که با سر دل استراحت به من ضربه بزنه، از انرژی های من استفاده ببره، وارد زندگی بشه. چون من بی‌نهایت داره فرکانس مثبت اندیشی، حتی زمانی که اصلا تو وادی مثبت اندیشی، تو وادی چاکرا نبودم، همیشه ایمانم بی‌نهایت قوی بود، بی‌نهایت انرژی مثبت داشتم و این انرژی مثبت من وسیله شد برای اینکه اونها از من استفاده ببرن، از چاکراهای من، از انرژی های خوب من استفاده ببرن. به من گفتن باید مرغ قربانی کنی که کردم، حتی نیمه های شب، ساعت 11 شب و حتی یک نفر که بوداییسم بود و هندی بود آوردن و توی گوی اون من فکر کنم همزاد خودم رو دیدم، چون یک نفر شبیه خود من بود و مردم و چشمای قرمزی داشت، من دیدمشون. و حتی کاری کردن که بهم گفتن تو روحت بالانس نیست، کالبدت بالانس نیست، بیا کالبدت رو متعادل کنیم و اونها من رو توی مرکز دایره وایسوندن، مرکز قالی بود و من تو مرکز قالی وایسوندن و انگشت وسطشون رو نزدیک پیشونی من بردن و دست فکر کنم چپ من رو بین دو تا دستش قرار گرفت و قرار داد و گفت هر وقت احساس گرما کردی به من بگو. و زمانی که من احساس گرما کردم اونها من رو هیپنوتیزم کردن اگه اشتباه نکنم و چیزهایی که من تو این فاصله هیپنوتیزمی دیدم جوری بود که من خودم رو تو یک جای ابرمانه مثل آسمون بود و گوشه سمت چپ یک عدد ماه بزرگ یا یک عدد یه چیز منبع نور بزرگ بود، خیلی بزرگ بود و یک سری انسان‌های نورانی هم جلوی این منبع وایساده بودن، زیاد بود، رنگ‌های آبی بود، حالت ابر مانند بود و بسیار بسیار زیبا که من اون صحنه و اون منظره رو هیچ موقع فراموش نخواهم کرد. و اونا با یک بشکن، یعنی جوری که یه بشکن زد و من از اون حالت خارج شدم، ولی بی اراده افتادم زمین و پاهام اصلا توانایی بلند شدن نداشت و بی اختیار شروع به گریه کردم که من رو بلند کردن و روی تخت خوابمون خوابوندن. من اونجا دیدم کالبد من به فاصله تقریباً شاید نیم متری از من قرار داشت و هم حالتی که من خوابیده بودم کالبد من هم و با در بالا قرار داشت و من اون رو کاملا در بیداری می‌دیدم کالبدمو و بهش گفتم من کالبد خودمو دارم می‌بینم و با یک بشکن من دوباره کالبدم درون بدنم قرار گرفت و چشمامو بستم و دیگه کالبدمو ندیدم. و من حتی همسرم که خواب میرفت تو تمام این دوره‌هایی که بودم سیاهی‌هایی رو می‌دیدم که درون من رفت و آمد می‌کردن و با شتاب از درون من رد می‌شدن. من حال دود سیاه رو می‌دیدم و حتی گاهی وقتا احساس می‌کردم که یک نفر توی کمر من نمی‌دونم دست می‌کشید یا ضربه می‌زد. تمام اینها رو احساسشون می‌کردم. حتی یه بار من توی آینه نگاه کردم و توی مردمک چشمم یک نفر رو دیگر رو دیدم، احساس کردم درون چشمم یک نفر دیگه هست و این احساس خیلی بدی به من داد. زمانی که بهش گفتم گفت که تو تازه به این احساسا داری میرسی، ما یه عمری اینجوری هستیم و نترس و همیشه تو آینه به خودت نگاه کن، هر وقت ناراحت شدی بشین زل بزن تو آینه.
و حتی پیشنهاد ازدواج با یک دونه از اجنه‌های خودش رو به من داد و از من خواست که با یکی از اجنه‌های خودش ازدواج کنم و حتی به من میگفت به همسر صحبت نکن در مورد قضایایی که پیش میاد، به همسر چیزی نگو. ولی من آدمی نبودم که با همسرم حرف نزنم و من تمام قضایا رو، حتی زنگ‌هاش و تمام چیزایی که اتفاق میافتاد رو به همسرم میگفتم و اون فکر کنم قصد جدا کردن من رو از همسرم داشت، جوری که به ما گفتن دو عدد سیر بردارین، میخ توش رد کنین و دور روبان مشکی بپیچونین و زیر سرتون بذارین و ما تمام این کارا رو انجام میدادیم متاسفانه و بی نهایت گرفتار شدیم. توی قسمت تاجه سرم احساس سوزش می‌کردم، موهای سرم به حالت سکه‌ای مانند ریزش پیدا کرده بود و من اصلا انرژی‌های مثبت خوبی از اون دریافت نمی‌کردم و حتی به من پیشنهاد داد که چله نشینی کنم و فراموش کردم بگم زمانی که اونها منو هیپنوتیزم کردن، از همون شب من با چشم بسته اشکال‌های لوزی مانند، مثلث مانند و گاهی چشمای دیگه‌ای رو احساس می‌کردم یک نفر دیگه در روبروی من گرفته خوابیده و من یه نفر دیگه رو دارم می‌بینم و اینها منو خیلی ترسونده بود. بی نهایت احساس‌های بدی که دریافت می‌کردم من رو گوشگیر منزوی کرده بود و احساس کردم که دیگه نمیتونم کشش این که بخوام اینا رو تحمل کنم و احساس کنم که آره این خوبه، این مثبت، این داره کارهای درست و خوبی رو انجام میده. دیدم نمیتونم و یک شب من به همسرم گفتم دیگه نمیخوام با این انسان در ارتباط باشیم، نمیخوام وجود داشته باشه، من دارم انرژی های خیلی خیلی بدی ازش میگیرم و گریه کردم و از همون شب شروع کردم به نماز خوندن. شماره‌اش از توی گوشیم بلاک کردم و رابطمون رو با اون انسان قطع کردیم و دیگه بعد از اون ایشون رو ندیدیم، ولی گاهی وقتها اجنه‌های خودش رو سر وقتمون میفرسته. ولی من با رقیه شرعی شما و تمام انصراف‌نامه‌هایی که خودم، همسرم، بچه‌هام انجام دادن سعی کردم از اینها دور بمونیم، از این اتفاقا، از این حادثه ها دور بمونیم تا روند عادی زندگیمون پیش بره. و من نه آدمی بودم که اهل دعا باشم و حتی من دعا رو قبول نداشتم و حتی میخندیدم. ولی این آقای هندی که خونمون اومده بودن یک مشت ادویه دود کردن، روی منقد ریختن و یه سری کارهایی که انجام دادن احساس می‌کنم دریچه‌ای و پورتالی رو درون خونمون باز کردن و ما ناخواسته گرفتار یک عالم سیاهی شدیم که فقط فکر کنم اینجوری که احساس میکنم با عقیقه کردن اوکی میشه. ولی همیشه برای من سوال بود این چیزهایی که پیش اومد، این چیزهایی که برای من اتفاق افتاد با من چه کاری انجام داده و همیشه برای من سوال. و الان در حالی هستم که دلم میخواد در وادی سیر و سلوک قرار بگیرم و چشم معنوی خودم رو باز کنم و چشمم رو به سیاهی ببندم، چون خیلی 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 به خداوند علاقه دارم، خیلی خیلی به ائمه علاقه دارم و خیلی دوست دارم که به درجات بالا برسم، به درجات بالای معنوی برسم. و حتی زمانی که من مراقبه انجام میدم فقط نگران این هستم که اونها کالبد من رو اذیت کنن، چون گاهی وقتها فرکانس هاشون رو احساس میکنم، لرزش درون بدنم رو احساس میکنم، یک حالت ترسی با من همراه هست. و حتی یک شب خواب دیدم، شاید 2-3 شب پیش بود، خواب دیدم که یه جایی هستم، مثل حالت زیارتگاهی هستم و یک انسان، یک خانم کاملا لخت بودن و حالتش به شیطان پرست ها میخورد. انسان بود، لخت بود، حتی هیچ حجابی نداشت و زیر بغل سمت راستش حرف هجیمی، نون و صاد نوشته شده بود و گویا ایشون داشتن میمردن و سرشون روی پای من بود و همینجور که داشتن جون میدادن تو دهنشون یک ماده حالت دود مانند، مثل مار ماننده از دهنشون اومد بیرون و به رنگ صورتی بود و من شروع کردم به آیت الکرسی خوندن و همون موقع با خودم گفتم نکنه اینهای دودها درون من بره و من سریع فرار کردم. احساس کردم تو یه مسافتی با من اومدن و منو گم کردن. چرا؟ چون من خودم رو در ضریح امام رضا دیدم و اونجا یه خانومی رو دیدم که هم قد خودم بود، مقنعه و چادر مشکی سرشون بود، انگار شهادت یا یه مراسم خاصی بود و گنبد امام رضا رو دیدم روش نوشته بود السلام علیک یا علی بن موسی رضا. و این خانم به من گفتن که چرا نمیای، یه اسم یه جایی رو به من گفتن و من اصلا یادم نمیاد، بیا فلان جا، ما اونجا تو رو راهنمایی میکنیم، ما اونجا تو رو هدایت میکنیم، کمکت میدیم. چون از خدا خواستم که یک نفر باشه تو وادی سیر و سلوک به من کمک کنه، چون نمیدونم ولی دوست دارم که تو عالم سیر و سلوک باشم. از خدا من خواستم تو این راه من رو راهنمایی کنم. همیشه دنبال این بودم که شما استادی من رو قبول کنین و من رو تو این راه راهنمایی کنین، چون من به تنها کسی که اعتماد دارم شما هستین. سعی میکنم برون فکنی انجام بدم، احساس میکنم کالبدم از بدنم بیرون میاد، یه کالبد سبکی دارم، یعنی زمانی که اراده میکنم اون رو در بالا حالت چرخشی اینور اونور کاملا احساسش میکنم، ولی هنوز متاسفانه موفق به برون فکنی نشدم و از آرزوهای من این هست که برون فکنی انجام بدم و جهان موازی و دنیای موازی و این دنیا و عالمی رو که خداوند خلق کرده ببینم و این یکی از آرزوهای من هست. حتی از خدا من گفتم خدا یادم میخواد یک ذکر بلد باشم تا من به وسیله اون بتونم برون فکنی انجام بدم، چشمم باز بشه. توی خواب دیدم که بهم گفتن یا بصیر بگو و زمانی که توی خواب می‌خواستم که یکی باشه من رو راهنمایی کنه، خواب دیدم آدرس به من دادن، گفتن اینجا برو. فقط استاد کاش بهم میگفتین چرا کالبد من نهایتا فقط 1-2 بار احساس کردم تا سقف میره، خودم احساس کردم تا بالای سقف رفتم و حتی فقط بیشتر از 0.5 متر یا 1 متر بالاتر از من قرار نمیگیره، ولی راحت میتونم اون رو بچرخونم و حتی حالت چرخش بهش بدم، ولی متاسفانه حالت پرواز ندارم، فقط کالبدمو احساس میکنم سبک بالا هست. ممنون میشم که من رو راهنمایی کنین. عذرخواهی میکنم مزاحم وقتتون شدم و از اینکه شنونده حرفام بودین. واقعا از شما کمال تشکر قدردانی رو دارم. ممنونم استاد. اجرتون با خداوند متعال و رحمان و رحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. ان شاءالله که سلامت باشین، در کنار خانواده‌هاتون خوب و خوش و پرروزی باشید ان شاءالله.
خب عزیزان، تجربه‌ای که دیدیم نکات خیلی جالبی داخلش بود. الان کاملا همه رو توضیح میدم. فقط یه موضوعی ببینید عزیزان، اگر شما هم همچین مشکلاتی براتون پیش اومد، نحوه پاکسازیتون دقیقا به همین شکله. خب کسایی که همچین مشکلاتی براشون پیش میاد و این فیلم هایی که میبینید، خب دیگه نیازی نیست مثلا طرف خودشو بخواد چک بکنه، معلومه دیگه مثلا چه کار کرده، چه جوریه، وقتی مشابهه. خب بریم سر وقت تجربه این خانم که داشتن. ایشون کلا موکل نورانی وراثتی داشتن. خب خودشون هم توضیح دادن داخل کلیپشون که به چه شکل بوده. موکلای نورانی، ببینید در وراثتی ها رو میگم، وراثتی ها به این شکله. مثلا توی کل میشه یه شخصی هم. مثلا پیش جد شما هستن، خب یا پدر بزرگ یا مادر بزرگ یا قبل از اون، به این شکله میان توی بچه ها، نوه ها، نتیجه ها نگاه میکنن کدوم یکی سرشت پاکتری داره، خب وجودیت پاکتری داره و نورش بیشتره. تو همون بچگی متوجه میشن اینا و میدونن این یک روح قدیمیه. درست حالا بچه است به دنیا اومده، ولی میدونن این یه روح قدیمیه، تجربات زیادی داشته و سرشت پاکتری داره. به خاطر همین اینجوری نیست که موجودات نورانی وراثتی پیش همه اولاد اون شخص بیان، نه این شکلی نیست اصلا و فقط پیش کسایی میان که مورد تایید خودشونه و معمولا توی بچگی میان. نکته مهم اینجاست، ببینین دوستان، هیچ موجود نورانی، هیچ چه وراثتی باشه چه غیر وراثتی، خب زیر 15 سال یا 20 سال به اون انسان اتصال نمیزنه، یعنی وصل نمیشه به بند اتصالش و نشونم نمیذاره، ولی میاتش کمکش میکنه، حواسش هست، یه جورایی هم چون بچه از سنش پایینتر، معصوم، پاکه، امکان داره اون موجود رو ببینه. همونجوری که داریم میبینیم توی تجربیاتی که دوستان میفرستن، خیلی هاشون توی دوران بچگی موجوداتی رو دیدن، حالا چه نور چه تاریکی، ولی دیدن. این به خاطر همون معصومیت بچه است و اینکه یک روح قدیمیه، یک روحیه که سن داره و اینا میدونن اگر در کنار این انسان باشن، خب در کنار این بچه حواسشون به این باشه، همین که این بچه به یک مسیر درستی میرسه، یعنی به رشد و تکاملش به اون درجات عالیه‌ای که میتونن برسوننش و اینکه برای اون موجود نورانی امتیازاتی هم پیش خداوند داره، یعنی اینجوری الکی نیست فقط بیان. و موجودات نورانی هم تمام مباحثشون خداییه، یعنی اصلا یک قدم اونورتر نمیذارن، اینو مطمئن باشید. و موجود نورانی اگر مثلا شما چندین بار کار غیر خدایی ازش بخوای، ول میکنه میره دیگه، نمیمونه، اینو مطمئن باشید. خب ایشون موجود وراثتی نورانی داشتن، طبق توضیحاتم که از پدر بزرگ و مادر بزرگشون گفتن. خب پیششون اومده بوده، دیده بودشم، بچه اون موجود نورانی هم دیده، تو خونه بوده، ولی طبق قوانینشون اینا زیر 15 و 20 سال اصلا وصل نمیشن. حالا این خانواده متاسفانه که اکثرا هم همین شکله، موجودات وراثتی تاریکی هم دارن. حالا این موجودات وراثتی تاریکی اینا چطوری هن؟ اینا زیر 10 سال نشون میذارن تا بشه 10 سالش بهش وصل میشن و یه همینی بچه تو 10 سالگی یا 9 سالگی یا 11 سالگی مریض میشه. یه مریضی مثل سرماخوردگی یا تب خیلی شدیدی میگیره، یه چند روزی، مثلا یه هفته، معمولا یه هفته طول میکشه یا 10 روز، بعد حالش خوب میشه، رفته حالش خوب میشه بعد یه هفته یا 10 روز. پس تاریکی فرقش تو اینه و اکثر کسایی که موجودات نورانی وراثتی دارن تاریکی هم دورورشون هست، مگر اون که اون شخصی که میدونسته خب موجود نورانی داره، تو ماورا ارتباط داره،
مثلا یکی دو بار برای خودش تو طول زندگیش حداقل یکی دو بار عقیقه زده باشه، تکلیف این موجودات تاریکی رو مشخص کرده باشه. خب دیگه میبینی نه، شخص مثلا موجود تاریکی دیگه وراثتی ندارن، فقط همون نورانیه. خب این به این شکله. حالا این شخصی که ما کلیپشون رو دیدیم، ایشون موجود تاریکی وراثتی هم داشته، ولی موجودات خیلی بزرگی نبودن. خب اصلا موجودات کوچیکی بودن، یعنی زیاد اونجور موجودات خاصی نبودن. و اگر مثلا تو اون سن پایین عقیقه میزدن خب خیلی عالی بود، دیگه تکلیف تاریکی مشخص میشد و فقط نوره بود. و وقتی میشد مثلا 15 تا 20 سالگی تو این فاصله موجود نورانی وصل میشد و وقتی موجود نورانی وصل میشد دیگه تاریکی نمیتونست وصل بشه. تمام. و مسیر رو براش مشخص میکرد توی خواب. خب دیدید بارها خوابهای متفاوتی دیده توی دنیای نور. خب اینا همش نشونه است که شخص مسیرش رو پیدا بکنه، به خودش بیاد خب و متوجه بشه. و متاسفانه از اونجایی که اکثرا آگاهی ندارن مسیر رو گم میکنن. از اونجایی هم که هستن کسانی که خیلی هم زیاده، همین الان تو دنیای مجازی فراوونه، اونایی هم که تو دنیای مجازی هم نیستن باز فراوونن، زیادن این افراد و فقط میخوان ورود کنن به ماورا. اصلا براشون مهم نیست اصلا براشون مهم نیست که چی میشه، عاقبت چیه، این موجود نوره، موجود تاریکیه. و بعد از مدت خودشون میفهمن که تاریکیه، ولی با خاطری که نیرو جذب کنن، حالا شاگردی جذب کنن یا به حال بخوان خودی نشون بدن، اوایلش صحبت از نور و یه حرفا میزنن، بعد رفته رفته صحبتاشون تغییر میکنه. این اساتید میان میگن یه صحبتایی میکنن که شیطان رو میان تبرئه میکنن، یا اینکه میگه نه اینا هم تاریکی هستن، اینا هم خوبن، ما دیدگاهمون به اینا بده و از این حرفای این شکلی. و فقط میخوان طرف رو جذب کنن و مسیرشون هم مشخصه. اگر آگاه باشیم همون اوایل متوجه میشیم که آقا این یه کارایی داره انجام میده، اشتباهه. ما تمامی بزرگانمون تو این 100 سال اخیر، تو این 200 سال اخیر، هیچ کدومشون خارج از سیر و سلوک نبودن. سیر و سلوک هم یعنی چی؟ یعنی که آقا شما نفس خودتو بسازی، اهل ذکر باشی، اهل خودسازی، اخلاق، رفتار، منش، همه اینا باید درست بشه. همینه. و ارتباطاتی رو در ماورا میگرفتن به خاطر مسیر درستی رو که میرفتن. و تو این مسیر دیگه این داستانا نبود آینه و شمع و ستاره و دعا و سحر و این داستانا دیگه نداشتن اصلا هیچ کدام. خب نکاتی که هست در این مورد این کلیپ رو من بنویسم. متاسفانه که موجود تاریکی وصل شده بوده قبل از نورانیه، ولی موجود نورانیه بوده همچنان نمیتونسته وصل بشه چون تاریکی وصل شده بوده. اگه عقیقه میزدن وصل میشده تو همون کودکی، ولی یعنی بعد از 15 سال تا 20 سال، ولی اتفاق نیفتاده. و بعد ایشون خواب جنسی دیده که یک زن تو خوابش اومده. ببینید این جنای همجنسگرا هستن خب، که اکثرنشون هم از سحر میان. اینا تو خونه دعانویسا و فالگیرا زیاد هستن. اینو جدی بهتون میگم، شاید برای خیلی اتفاق افتاده، اگر براتون افتاده تو کلیپاتون بگید. تو خونه دعانویس و فالگیر از این مدل جن زیاد هست. خب همجنس بازن، زن هستن و قیافه وحشتناکی دارن. معمولا ماهاشون خیلی بلنده، ماهای خیلی بلندی دارن. اینا کلا روی سحر و جادو هن، ولی از یک زنی که خوششون میاد میان سر وقتش و همجنس بازی باش میکنن، یعنی خوابای جنسی میبینین. همین شکلی که توی کلیپ گفتن این بنده خدا به همین شکله و یه کارت میکنه و قدرت هم دارن. یه مدل جادوگرن اصلا اینا، و یه کارت میکنه که اصلا توی خواب نمیتونی حرکت کنی. خیلی خطرناکه. یعنی میفهمی یه زنیه داره باید این کار رو انجام میده، حتی از خوابم که بیدار میشی هنوز تو اون حالت آلفایی که خلسه‌ای که قرار داری هنوز داری حسش میکنی و هیچ حرکتی هم نمیتونی بکنی. اینا فرقشون
با خیلی از جنای دیگه تو همینه، طرف اصلا یه جور خشکش میکنن که نمیتونه تکون بخوره. متاسفانه من موردای دیدم که خیلی بدتر از این قضیه بوده توی مباحث همین همجنس بازی و اینا هم. خب این جنی بوده به این شکل و به شما وصل نشده بوده. خب این جنایی که گفتیم به این شکلن همجنس بازن و اینا بعضی هاشون مقطعی پیش شخص میمونن، بعضی هاشون نه. خب و واقعا اگر این مدل جن پیش یه نفر بمونه، طرف توی دنیای انسانی، من منظورم دور از جون با این خانم نیست ها که کلیپو گذاشتن، نه کلی میگم که یاد بگیریم بدونید این مدل جن اگر کسانی هست از این زیاد توی خوابشون میبینن و چند ساله داره این اتفاق میفته براشون، حتما باید پاکسازی کنن، حتما باید برای خودشون عقیقه بزنن. چون این مدل جنی که هم جنس بازه، خب شخصم توی دنیای انسانی متاسفانه هم جنس باز میکنه. متاسفانه نکته خیلی مهمیه. من یه خاطره براتون تعریف کنم و یه شخصی که پاکسازیشو خیلی وقت پیش انجام دادم، اون موقع حتی تو دنیای مجازی نبودم. یه شخصی بود، یه پسر جوونی بود، متاسفانه یه جوری شده بود که همش لباسای دخترونه میپوشید، یه کار عجیبی میکرد. البته تو تنهایی خودش ها، نه که مثلا حالا بیرون تو کوچه و خیابون، نه. و یهو این شکلی شده بود، طرف دست خودش هم نبود و خب خانوادهش متوجه شده بودن. داداشش که با من صحبت کرد بهش گفتم بهش بگو که همچین خوابایی میبینه که مثلا یه آقای بیاد توی خوابش باش نزدیکی بکنه. گفته بود آره. گفتم همینه، از اینه. و خدا رو شکر که حقیقه برای خودش زد، خوب شد. میگم که این مدل جن بعضیشون میمونن و طرف هم به این راه کشیده میشه متاسفانه، بعضیشون مقطعی میمونن، کامل نمیمونن پیش شخص. خب مورد بعدی دیگه داشتین که گفتین خواب میدیدین، کلاغ میدیدین، حالا یه قسمتی رفتین قرینا رو دیدید. بله، هر کسی که به هر حال تو دنیای ماورا ورود پیدا میکنه، حالا چه خواسته چه ناخواسته، خواب دیدن ها و ورود کردن به لایه های موازی طبیعیه. همه اینو میبینن کسایی که تو ماورا ورود میکنن، حالا چه خودشون تمریناتی داشتن ورود کردن، یا چه کسایی که میرن یه سری احضارات انجام میدن، چه کسایی که به هر حال از بچگی یا ناخواسته توی جوونیشون گرفتار این مبحث میشن. دیدن این خواب ها طبیعیه و این نیست که ما بگیم چون مثلا خواب کلاغی میبینین، خواب ماری میبینین، این حتما به شما ربط داره. نه، همچین چیزی نیست. خوابا مقطعیه. اون قسمت هم که قرینا رو دیده بودیم، بله قبلا در موردش صحبت کردم چه لایه تون کلیپ. یه مورد دیگه که داشتین گفتین قبیله احسان، بردن شما رو یه جا گفتن که اینجا قبیله احسانه. ببینین ما تو دنیای ماورا، تو بین موجودات خوب، قبیله به اسم قبیله احسان نداریم، یعنی بهش نمیگن قبیله. حالا این چیزی که مثلا تو خواب به شما گفتن قبیله، به خاطر این بوده که بدونین، حالا زیاد براتون سوال نشه. ولی یک سری موکلای خوب هستن در دنیای ماورا و اینا کارشون اینه که به بچه ها کمک میکنن. اکثر بچه های کوچیکی که گرفتارن یا نوجوون گرفتاره، اینا کمکشون میکنن. فرقی نمیکنه حالا کجا باشه، کجا این دنیا باشه، کمک میکنن. و یه شخصی تو دنیای انسانی بوده خیلی وقت پیشا، خیلی زمانهای خیلی قدیم، من دقیق نمیدونم چند سال پیش بوده، خیلی وقت پیشا یه شخصی به اسم شیخ احسان، یه انسانی بوده، انسان خوبی بوده، تو ماورا دست داشته، مجموعه از موکلین خوب و دور خودش جمع کرده بوده و کارش این بوده، یعنی اذنش این بوده، کمک میکرده به بچه ها، نوجوانا و یه چیز ماورایی بوده. حالا به احترام اون شخص، اون موجوداتی که هستن، اون مجموعی که جای جمع شدن، به خودشون میگن قبیله احسان، حالا یا مجموعه احسان. مورد بعدی، یه موردی گفتین قربانی زده بودین، یه مرغی رو اینا رو زده بودین. ببینید سر این قربانی زدن ها خیلی با حواستون باشه. قربانی های بی دلیل بدون نیت اصلا نباید انجام بشه. قربانی که باید برین تو قبرستون، قربانی که باید دفن بشه. خیلی مشاهده میشه اشخاصی هستن توی دنیای مجازی مثلا میگن
برو این خروس یا این مرغ رو قربونی بکن و توی قبرستون دفنش کن. این خطرناکه، خیلی خطرناکه و اصلا احتمال داره همزاد رو خیلی قوی کنه، احتمال داره اون جنی که پیشتونه رو خیلی قوی کنه، احتمال داره حاله بدن شما پاره بشه. این کار رو هیچ وقت دوستان هیچ وقت انجام ندید. قربونی فقط باید در راه خدا باشه و حالا اگر خودتون میخواین انجام بدین فقط در راه خدا و توی روز باید این کار رو انجام بدین قبل از غروب آفتاب. و دفع کردن و اینکه روی قربونی یه چیزی بخونی، ورد میخونن، اسمای عجیب غریب میارن، ذکر نه وردو دارم میگم. مورد بعدی همزادتون رو دیدین که چشم قرمز بوده. بله اون همزاد بوده که شبیه خودتون بوده. یه 2 تا ویدیو قبلی یه خانمی هم گفت، من تو کلیپش یادم رفت بگم، گفت خودم رو دیدم داخل آینه. بله اونم همزادشون بوده. اصلا از طریق آینه هیچ کار ماورایی انجام ندین دوستان، اینا همیشه تو ذهنتون باشه. آینه سریع پورتال میشه و همزادم از طریق آینه خیلی سریع به شما نزدیک میشه و ایشون هم به خاطر همون مبحث آینه که اون استاد متاسفانه استادی که در تاریکی کار میکرده به ایشون گفته دیگه ما تو آینه میشینیم، خودتو تو آینه میبینیم، یه چشمی رو تو چشم خودت میبینی، اون همزاده. و متاسفانه با این کارا همزاد با حاله بدن انسان یکی میشه. متوجهین؟ شاید بعضیا توی آینه مقطعی چشمی رو توی چشم خودشون ببینن یا همین چهره خودته، حالا با یه تفاوتی تو صورت خودت میبینیش جلوی آینه. این نیست که بگیم حتما همزاد با حال یکی شده. احتمال داره این اتفاق مقطعی بیفته ولی اگر زیاد باشه بله یعنی همزاد یکی شده. حالا همزادهای چشم قرمز، تا حالا هیچ وقت هیچ کلیپی من در مورد این قضیه صحبت نکردم. همزاد باید دقیقا مثل چهره خودتونه داره، شبیه شماست، پوششش مثل شماه، حالا یا یکم قدش بلندتره یا یکم کوتاه‌تره یا یکم حالا هیکلی‌تره یا یکم لاغرتره. خب ولی همزادی که چشمش قرمزه خطرناکه. خب این همزاد یه قدرت خاصی داره. حالا این قدرت خاصش رو به چه شکلی پیدا کرده مسئله خودشه در دنیای ماورا. بعضی از همزادها هستن، بذار راحت بهتون بگم، من همش نگرانم اینم که بعضی بترسن یا نگران بشن، ولی همزادی که باید گفته بشه دیگه، همزادی که چشمش قرمزه این همزادیه که توی دنیای ماورا با جادوگران ماورا قرارداد داره، یعنی سازوکار دارن با هم، با جادوگران ماورایی. این یه موردشه. مورد بعدیش اینه که اون انسانه یه اشتباهی انجام داده که این همزاده اینقدر قدرتی زیاد شده که چشمش قرمز شده. دیدین میگیم همزاد شیطانی، همینا هستن. متوجهین؟ یعنی همزاد به یه مرحله میرسه که خبیث میشه، بد میشه، قدرتش خیلی زیاد میشه، کنترلش مقدار سخت میشه. اینجاست که چشماش قرمز میشه. اگر چشمش قرمز شد میشه جز همزادهای شیطانی که توی حالا هرس ها و عدیه و نوشته شده و در موردش صحبت میشه. و من فکر میکنم به خاطر اون قربونی که انجام دادین احتمال داره همزاد به این درجه رسیده باشه، یا اینکه از قبل از این همزاد با یک اصلا خودش کلن با یه جادوگری در دنیای ماورا قرارمداری داشته، کارهای انجام داده که اینجوری شده. این همزاد دیگه به مرحله شیطانی رسیده، قدرتش بالا رفته، ولی کاری نداره، میشه اوکش کرد، با حقیقه درست میشه. خب بعد یه طرف دیگه همزاد با اینا بهت گفتم بیا تو دایره که رفتی، متاسفانه همزادتو داشتن با بدنت یکی میکردن، با حاله بدنت. حالا این که خاص میدونستن یا نمیدونستن گردن خودشون. ببینین دوستان، تو کلیپ قبلی که از اون آقا پسر محترم گذاشته بودیم گفتن که جای رفته بود برای سفره خواستن بندازن و پشت گوشی میگفتن جنه باید بیاد تو بدن. توصیه که میکنم برادرانه، ببینین من نمیخوام رو کسی جبهه بگیرم، نه قصد خراب کردن شخصی رو دارم، ولی به اندازه خودم به هر حال یه تعداد دوستانی هستن که دنبال کنندم هستن و وظیفمه به عنوان شخصی که تو این مباحث تخصص داره این موضوع رو بگم.
هر جا رفتیم به عنوان جنگیری یا به عنوان پاکسازی خواستن با جنی رو توی بدنتون بیارن و با اون جن حرف بزنن، نکته اول اون شخص مدیوم نیست، هیچ موجودی رو نمیبینه، چون اگر میدید نیازی نداشت بیارتش تو بدن شما باش حرف بزنه، خودش راحت باش حرف میزد. مورد دوم، خطرناکترین مسئله اینه که اون موجود بیاد توی بدنت حرف بزنه. حتی اگر تسخیر کامل نشی، بیاد وصل به ذهنت، به گلوت، به چشمات وصل بشه، یعنی ورود کرده به حاله بدن شما، ورود کرده به چاکراهات، اومده میاد داخل، جنگیر باش صحبت میکنه، اون جواب میده، خب بعدش هم میره. این رفتنه یعنی این که اون جن بین رفته؟ نه. این رفتنه یعنی این که اون جنه دیگه نیستش، بر نمیگرده؟ نه. احتمال برگشتش وجود داره. اصلا ما میگیم اون جن کلا رفت، اصلا اون جن مرد، رفت، مرده کلا. ولی اون بده تو بدن صحبت کرده یا نکرده؟ راهو باز کرده یا باز نکرده؟ راهو باز کرده یعنی چی؟ یعنی کاری کرده که حاله بدن شخص ترک ماورایی پیدا بکنه. کاری کردن که اون جن یا هر موجود ما در دنیای ماورا بتونه به ذهن شخص وصل بشه، به گلوش وصل بشه، تو حاله بدنش نفوذ بکنه، حتی اگر تسخیر کامل نباشه. متوجه شدین دوستان؟ و اگه جایی، من برادرانه میگم، حالا هر که دوست داره بره، من مشکلی با این قضیه، خودش ضررش رو میبینه. کلا جایی دیدین طرف میخواد با جن بیاره تو بدنتون صحبت کنه، این کارو نکنید، خودتون بیچاره میکنید. راه باز میشه. ما یه جنایی داریم اصطلاحاً زوار بهشون میگن، اینا میان ورود میکنن، انرژی میگیرن میرن، بعضیشون دیگه کامل میمونن. برای یه جن خب یه مبحثی تو دنیای ماورا داریم، چرا موجودات نورانی، موکلین رحمانی یا نورانی یا روحانی ورود نمی کنن تو حال یا جسم بدن یک انسان؟ چرا؟ چون لذتی براشون داره. این انرژی 4 عنصر، این انرژی کالبوت ها، این انرژی چاکراها لذتی برای این موجودات داره که با هیچی توی این دنیای انسانی نمیتونی مقایسش کنی و حتی در دنیای ماورا، خدا سرشاهده. به خاطر همینه حتی موجودات نورانی که جایگاه بالایی دارن، اگر خیلی هم اعتبار داشته باشی، ازشون خواهش کنی برین تو جسم این مثلا باد جن رو بکشید بیرون، این کار انجام نمیدن. میترسن از اون لذت، میترسن از اون انرژی که میگیرن، میترسن. و اینقدر این انرژی قویه یه جن پیر رو جوون میکنه در این حد. به هر حال اینا اومدن شما رو به ست دایره گذاشتن و نیتشون هم این بوده همزادتون رو با حاله بدنتون یکی کنن، که متاسفانه این کارم کردن و به مرور زمان خدا رو شکر خوب شده و امکان داشته اصلا جن وراثتیت بیاد، امکان داشته تسخیر بشی و اونجا کلن هیپنوتیزمت کرده بودن. بعد اون مسئله رو که دیدید، حالا گفتیم کسانی که به دنیای ماورا ورود میکنن دیدن لایه های موازی، حالا لایه های خوب، لایه های بد، اینا همه طبیعیه، پیش میاد. نمیشه بگیم چون هر چیزی رو دیدیم به ما ربط داره، حالا هر حیوانی یا درگیر شدیم یا زدنمون، نه. اونجا خب هیپنوتیز شده بودی و بهت گفت بیا ازدواج با جن بکن، ببین، و گفته بود همسرت نفهمه. من حالا تای پیشم نوشتم تو فیلم، متاسفانه اکثر کسانی که تو دنیای تاریکی سر میکنن به خاطر قدرت، به خاطر به دست آوردن قدرت ها، به خاطر به دست آوردن که منی را بندازن، یا همون غرور، خودپسندی، این کارو میکنن، با جنها ازدواج میکنن. و هیچ موجود نورانی، هیچ جن مسلمون، هیچ موجود نورانی با انسان ازدواج نمیکنه. هر کس که بتونی حرف زد بدونین داره دروغ میگه و گولتون میزنه. ازدواج انسان با اجنه فقط با دنیای تاریکیه و سلام.
و وقتی با یک جن اگه ازدواج میکردی مطمئن باش 100% کارتون به طلاق کشیده میشد. خب ریزش مو داشتی. ببینین بیماری های پوستی، کسی که همزادش با حاله بدنش یکی میشه، کسی که حاله بدنش پاره میشه، کسی که اجنه میتونن نفوذ بکنن روی چاکراهاش، مشکلات پوستی رو پیدا میکنه. احتمال داره ریزش مو باشه، احتمال داره این پوست ترک ترک بشه. این مشکلات پوستی رو پیدا میکنه که حتی اگرم مثلا عقیقه میزنه باید فکر خودش باشه. عقیقه هم که میزنه باید مثلا همیشه آب و گلاب، آیت الکرسی بخونه 7 تا رو آب و گلاب بخوره، رو سرش اینطوری یکم بکشه، رو دستاش بکشه که این یواش یواش اثرش بره، حال خوب بشه. متاسفانه تو موارد خیلی خاص امکان داره طرف حتی خوب هم نشه. مثلا کسایی که جن میاد تو بدنشون مثلا فلج میشن، احتمال داره بعضیشون خوب نشن، اینا همه هست. احتمال داره رگاشو از مشکل پیدا بکنه. بعضی از اجنه، حالا اینو در ادامه میگم. خب یه جا گفتید یه آقای اومد هندی بود، دود داد، دود درست کرد با ادویه‌جات. عزیزان خواهش میکنم ازتون هیچ وقت از هیچ دعانویسی یا هر استادی که به اسم دنیای ماورا بهتون گفت فلان بخور، خب مثلا یه عود یا بخوری رو بهتون داد، یا یک سری مواد گیاهی یا ادویه‌جات رو بهتون داد، گفت اینا رو دود کنین، یا روی کاغذی مثلا یه چیزی رو نوشت گفت اینو بسوزون خودت دود بده، هیچ وقت این کارو نکنید. اگر این کار کردی، یک، شدیداً مشکل رزق و روزی پیدا میکنی. دو، شدیداً نحسی میفته رود. شاید برای اون نیتی که داری اینو انجام میدی مقطعی درست بشه، ولی چنان نحسی میفته رود. مثلا تو محل کارت کسی نگاهت نمیکنه، نمیدونم خانواده فامیل طردت میکنن، با همه درگیر میشی، ازشون دور میشی، رزقم شدیداً میبنده، مشکلات بد رزقی پیدا میکنه، زن و شوهر از هم دور میشن، کنار هم نمیخوابن. یکی از دلایلش اینه دوستان، فقط که جن عاشق نیست. هیچ وقت بدنتون رو با بخوراتی دود ندید. یه نکته بگم، اگر توی زندگیت هیچ کار ماورایی انجام ندادی، تا حالا هیچ دعایی نگرفتی، هیچ کاری، خب حتی اگر یه بار بدنتو با دعا دود دادی، بعد برای خود حقیقه بزنی، اینقدر بده. و یکی از دلایل ریزش مو توی کسانی که مشکل ماورایی دارن همین دود دادنه. یعنی به غیر از همزاد و حاله بدن که پاره میشه و همزاد میاد تو این داستانا، به غیر از اون همینی که با سحر و جادویی یا با دستورالعمل یک استاد ماورایی، حالا دعانویس و غیره، بخیم بدنتون رو با یه بخوری دود بدید. فقط اسفند و زاج با کندور. حالا کندور هم خیلی مواقع نیاز نیست، فقط اسفند و زاج رو میتونی وقتی دود میکنی مثلا دور سرت میچرخونی، همین یه دودی به خودت میدی که اونم نیازی نداره. ولی در غیر این صورت این کار هیچ کس انجام نده، به خدا عواقب بدی داره. من برادرانو دارم بهتون میگم، حتی احتمال داره یه سری بیماری های مثل معده دردای خیلی شدید بگیری، یهو معده‌ات میگیره، قفل میشه، اینقدر درد میگیره. حتی چیزی که میخواستم بگم حالا یادم اومد، حتی احتمال داره عفونت داخلی پیدا بکنی. یعنی این معده، ریه، خونت عفونت خیلی بدی پیدا بکنی، یا عفونت بیدلیل. یعنی مثلا دکتر هم میری، دکتر میگه بله بدنت عفونت کرده و دلیلی نمیتونی پیش خودت فکر میکنی، میگه آقا من نه سرما خوردم نه کار اشتباهی انجام دادم، خب عفونت از کجا اومده؟ همین دود جادویی که به خودت دادیه. خیلی حواستون باشه. خب ببین، توصیه که من به شما میکنم دوست عزیز، اول این که انصرافنامه رو خب احتمالا خونده باشی اگه کلیپ های منو دیدی، ولی باید برای خودت عقیقه بزنی. خب دیگه این اتفاقا برات افتاده، خاناخا این اتفاقات رو انجام دادی، همزادت هم هست، باید عقیقه بزنیم. عقیقه برای اینه که اول حصار بشی، دوم این که مسئله همزادت حل بشه،
همزادت از یه حالتی که چشمش قرمز باید در بیاد. اینا با عقیقه درست میشه. این مورد این که بند اتصالت کاملا، حاله بدنت، اینا همه کاملا پاکسازی بشه. شما موجود نورانی هست، از بچگی هم بوده، البته مدت طولانی دوربرت نیست، یعنی مقطعی میاد و میره، ماهی سال یه بار میاد و میره، زیاد نیستش این مورد. و عقیقه برای اینه، عقیقتی که انجام بده خوب پاکسازی بشه احتمال خیلی قوی اون میادش. حالا ما اونم اجباری در کار نیست، نمیتونیم بهش بگیم بیاد یا نیاد، اون دست خودشه که بعد اگر اومد میتونی همونجا پیام بدی که من باشه صحبتی بکنم، اونو اوکیش بکنیم. اگه دوست داری اون دیگه میل خودته، اگر هم دوست نداری که اعلام میکنی، همون موقع قبل از حقیقت اعلام میکنی که هیچ موجود نورانی هم نیاد و کلن برای همیشه ماورا خدا حافظ. و تو حقیقت حتما بعد گفته بشه، چاکرات پاکسازی بشه، حاله بدنت پاکسازی بشه، کالبدات پاکسازی بشه. اون کالبدی که از طریق همزاد ضربه خورده و همزاد جایگزین شده توی کالبدت که ورود کرده به حاله بدنت، اون کالبد باید برگرده سر جاش، همزاد برگرده و دیگه هیچ وقت همزادت نتونه نزدیکت بشه. و خب مسیر رو اشتباه رفتی دیگه، برای خود هم میدونستی. حقیقه برات واجبه، حرز هم برات واجبه. حرز جامع، حرز امام علی حتما باید داشته باشی. دعای عبیدجانه باید تو هر کدوم از اتاقهای خونت باشه، هر کدوم از اتاقهای خونه و سالن حال، علل خصوص سمت آشپزخونت باید داشته باشی. دریچه‌ای برات باز نشده که بگیم دریچه خیلی خاصیه، کوچیکه هست ولی چیز خاصی نیست، اونم با حقیقه بسته میشه. خب انشالله جای نگرانی نیست، فقط یه دونه حقیقه باید بزنی. برون فکنی نباید اصلا انجام بدی، راستی بعد از حقیقت تا 3-4 ماه اصلا نباید تمرین رو برون فکنی کنی. روح میترسه، کالبد میترسه بیاد بیرون گرفتار میشه. چرا؟ چون یکی از کالبدات قبلا گرفتار شده تو اون دایره که رفتی، کالبد پریده بیرون، همزاد نشسته. متوجهی؟ البته این نیست که بگیم الان همزاد تو حالته ها، نه، جاشو درست کرده میره میاد، این حالتیه. و اون کالبد باید درست بشه. حتی یکی دیگه از کالبدات که گفتی دیدی بالاتر بود، حالا شانس آوردین یارو بلد بوده کالبدتو برگشونده تو حالت خودش، ولی 2 تا کالبدت آواره میشد. خیلی خطرناکه این کارو، تو رو خدا انجام ندید. من اصلا خودم با هیپنوتیزم، یعنی هر هیپنوتیزم یا هر هیپنوتیزگر رو قبول ندارم اصلا، چون چیزایی داریم توشون میبینیم عجیب غریبه. خب کسی که میخواد هیپنوتیز کنه هیپنوتیزم میکنه دیگه. یه ادا اطفالا چیه؟ دایره و مایره و شمع و بخور و این داستانا چیه؟ داری جادو میزنی، داری احضار میزنی، میخوای فشار به حاله طرف بیاری، جن رو ورود بدی، چون نیتش هم همین بوده، فشار رو به حاله بیاره که جن رو ورود بده. دایره میکشن ولی برای خروج دادن. بله میتونی دایره بکشی، قرآن بخونی، خروج بدی، ولی نه اینکه دایره بکشی بیا کارهای هیپنوتیزمی و بخورات و دودا و این داستان انجام بدی، فشار با حاله بیاری که با زور همزاد ورود بدی که طرف قش کنه. چرا؟ چون یهو 2 تا انرژی عجیب غریب دارن میرن تو هم، طرف احال میره. احال که میره کالبدش خروج پیدا کرده. کالبد کجا رفته؟ رفته یه جایی رو دیده که سرسبز بوده. آیا اون کالبد دوباره برگشت؟ نه، اون کالبد دیگه برنگشته، همونجا مونده تو ماورا. چی جاش برگشت؟ همزاد. اون کالبد دیگه ای که بالاتر بود، شما وقتی به هوش اومدی تو بیداری که کالبدات دیدی، اول اینکه که هنوز تو حالت آلفا بودی، درست بیدار شده بودی، چون عمق خلصت خیلی سنگین بوده و قوی بوده، با اینکه چشمت باز بوده داشتی کالبدتو میدیدی، هنوز بالا بوده، اونو برگشوندن. گاهن اینقدر فشار زیاد میشه تو این کارا، میبینی 7 تا کالبد طرف میزنن از دایره بیرون. با خدا این کارا خیلی خطرناکه. اینا چی اصلا؟ کجا یاد گرفتن این داستانا رو؟ به خدا به جان خودم خیلی هاشون اصلا نمیدونن دارن چه کار میکنن و خطر مرگ داره برای طرف. آقا شانس آوردیم همزاده است تازه. اگر جن وراثتی بود، یعنی اگر یک جن، حالا وراثتی یا غیر وراثتیش،
اگر یک جن ورود میکرد احتمال دور از جون این شخصی که الان فیلم احتمال داشت اصلا بمیره طرف، احتمال داشت کور بشه، احتمال داشت فلج بشه، احتمال داشت سکته بکنه، احتمال داشت دستاش از کار بیفته. شانس آوریم تازه همزاد ورود داده و اینا نیتشو داشتن که همزادو بیارن، ولی همزاد نمی اومده. نیتشو داشتن. چرا؟ چون بهت گفت ما خودمون عمری اینجوریم، شما تازه داریم. به خدا این اداها همش مال دنیای تاریکیه. متوجهین؟ دنیای نور این داستانا رو نداره. خب مراقبه 7 چاکرا تمرین میکنی، ذکر ورمیداری. ذکر یا حی و یا قیوم روزی 101 بار. چله هم نیست، چله اصلا نمیگیری، نیت چله نیت ختم اصلا انجام نمیدی. روزی 101 بار ذکر یا حی و یا قیوم رو بگو. هر وقت هم یادت رفت هیچ اشکال نداره فرداش بگو، هر وقت یادت افتاد بگو. این ذکر یا حی یا قیوم بگو تا یکم کالبدات اوکی بشه. چله نمیگیری، ختم نمیگیری، برون فکنی تمرین نمیکنی، تمرینات چشم سوم انجام نمیدی، فقط تمرینات 7 چاکرا. رقیه شریط هم باید مرتب گوش بدی، توی خونت پخش کنی تا حالا حقیقت رو انجام بدی. به امید خدا حقیقت هم که انجام دادی باید حتما دوش سرکت رو بگیری، حتما روی آب و گلاب هر روز آیت الکرسی بخونی، بخوری، به سر صورتت بزنی، رو سرت بزنی به مدت 4 روز، روزی 2 نوبت. حالا یه بار ظهر یه بار شب این کار باید انجام بدی تا حال خودشو ترمیم کنه. حالت اول خوب خودشو ترمیم کنه، خوب اوکی بشی، همزاد از حالت چشم قرمزی در بیاد، ما درستش بکنیم، چون همزاد چشم قرمز خطرناکن، احتمال داره باز دوباره شما رو به مسیر بدی بکشونه. به هر حال اون قدرتشو به دست آورده، قدرت زیادی هم به دست آورده. و یک همزاد چه زمانی آزاد میشه؟ بعد از مرگ یک انسان. اون همزاد دیگه آزاده برای خودش. تا زمانی که اون انسان زنده است اون همزاد آزاد نیست. یادتون باشه عزیزان، گاهن چرا میگیم همزاد شیطانی؟ به خاطری که قدرت زیاد شده، حتی اگه اون انسان هم ببینه براش مهم نیست، مهم آزادیشه. که نگران نباشی، اینا همه با حقیقت حل میشه، همش حل شدنیه. کاش اون موقع نماز شب تو ادامه میدادی، احتمالش خیلی از این اتفاقا برات نیفته. چرا؟ چون ارتباطات نورت قوی تر میشد و راه و چاهو بهت میگفتن که دیگه متاسفانه ببینی نمیذاره، تاریکی نمیذاره. باید خیلی قوی باشی، باید حس کنجکاوی رو درون خودت از بین ببری. دنبال این نباشی من یه قدرتی دارم باید به یه جایی برسم. نه، صبر کن، عباداتت انجام بده، صبر کن. من با همم ها، صبر کنین، عباداتتون انجام بدین. به وقتش خودشون اشخاص خاصی رو بهتون معرفی میکنن، به وقتش خودشون خیلی چیزا رو بهتون یاد میدن. اونو من دارم به کسایی میگم که با موجودات نورانی در ارتباطن. نریم پیش اینو، اصلا نیازی به کسی نداری، همون موجود استاد تو میشه. در صورتی که فقط بمونی عباداتت انجام بدی، مسیرت کنجکاوی رو درون خودت از بین ببری، خودش مسیر درست میشه. حتی اگر 3 سال 4 سال هم طول کشید مهم نیست، مهم اینه که تو مسیر رو درست رو بری. نه اینکه 3-4 سال آدم خودش رو داغون بکنه، کلی اذیت بشه، بعدش تازه بخواد از اول راه شروع بکنه. اینم بده، چند سال عقب میفته اگه دوست داره. بعضیا دوست ندارن و من بارها دیدم طرف موجود نورانی هم داشته ولی میترسیده. موجود نورانی که کاری نداره، یه کلام بهش میگی بابا جان این از شما میترسه، شما دیگه نیا پیشش، خودتو نشونش نده، تو خوابش نرو، تشریفتو ببر و برو، کاری باش نداشته باش. موجود نورانی میره دیگه، هیچی نمیخواد، نه عقیقه میخواد نه چیزی. اون عقیقه و پاکسازی اینا برای تاریکیه. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. فردا هم جمعه است، دوباره یه تجربه دیگر رو میذارم. یا علی.